یکی که آدم‌ها از یک رابطه سیر میشن، امکان وصل کردنشون به همدیگه خیلی سخته، چون باید حداقل یکی از اونها فداکاری بسیار زیادی رو انجام بده، از خودگذشتگی بکنه تا نفر دیگر رو مجاب بکنه که تو اون شرایط رابطه بمونه. به نام خدا، با درود و مهر. به سیاه سفید خاکستری خوش آمدید. من رایا کاکاوند هستم و در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط عاطفی، انسانی و اجتماعی بین آدم ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب پیج مفید فایده باشه و اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون هم به اشتراک بگذارید و کمکی کنیم که اونها هم روابط سالمی رو تجربه کنن. با سپاس. در مورد امنیت روانی و امنیت در یک رابطه میخوام باتون صحبت بکنم. وقتی که ما راجع به امنیت صحبت میکنیم، امنیت شاخه‌های بسیار گسترده‌ای داره. یعنی میتونه از امنیت عاطفی، امنیت اجتماعی، اقتصادی و مالی باشه. امنیت جنسی هم در رابطه بسیار مهمه. یعنی وقتی که ما همه چیز رو برای طرف مقابلمون مهیا میکنیم و محیط امن و آرامی رو براش فراهم میکنیم، اون وقتی که طبیعتاً اون هم با توجه به شرایطی که ما داریم سازگاری بیشتری از خودش نشون میده و یک رابطه سالم و قدرتمند و منسجمی رو میتونید در کنار هم تجربه بکنید. وقتی که راجع به امنیت مالی صحبت میکنم، خب طبیعتاً با توجه به شرایط اقتصادی که در جامعه باش درگیر هستیم، خیلی از آدم‌ها دچار زیاده خواهی و زیاده طلبی میشن. اما اگر ما بدونیم که در یک رابطه هدف و خواستمون چی هست و بدونیم که برای چه چیزی وارد یک رابطه شدیم، اون وقته که همکاری و همیاری بیشتری با طرف مقابلمون خواهیم داشت تا امنیت رابطه برای دو طرف برقرار بشه. وقتی یک آدم، یک مرد داره تمام تلاشش رو میکنه و یک زن هم همراهیش میکنه، اون وقتی که امنیت اقتصادی خانواده رو میتونن برقرار کنن، مورد مالیشون رو مدیریت بکنن و کاری بکنن که زندگیشون با هر کیفیتی که هست آرام بخش و لذت بخش باشه. لزوما داشتن یک زندگی خوب چیز بدی نیست. من هم موافق داشتن بهترین ها هستم. اما اگر اینها وجود نداشت، نباید اون آرامش روانی رو از بین ببریم و با زیاده خواهی های خودمون کاری بکنیم که محیط امن و آرام خانه برای یکی از طرفین به جهنم تبدیل بشه. وقتی که ما با زیاده خواهی های خودمون امنیت خانواده رو به خطر میندازیم، باعث میشه که اون مرد یا اون زن دل سرد میشن. مرد هر چقدر تلاش بیشتری میکنه، سطح توقعات اون خانم رو نمیتونه برآورده بکنه. اون وقته که اون خانم به دنبال این میگرده که اون چیزهایی رو که تجربه نکرده و نداشته رو بره از جای دیگه برای خودش فراهم بکنه و لذت اونها رو ببره. این کاملا اشتباهه. اگر اون سطح رو در رابطه‌ای که در خانواده داریم حفظ بکنیم، اون وقتی که با تلاش دو نفر میتونن کم کم به هر آن چیزی که میخوان برسن و بدون توجه به اینکه دیگران چه چیزهایی رو دارن یا ندارن، تو برای زندگی خودت تصمیم میگیری و هدف گذاری میکنی و بر اساس اون هدف گذاری هستش که به خواسته هات میرسی. داشتن زندگی خوب چیز بسیار عالیه. همه ما هم ایدئالگرا هستیم و آرمانگرا. اما اگر این شرایط وجود نداشت، باید چی کار بکنیم؟ طبیعتاً داشتن این شرایط نیازمند همدلی و همراهی دو طرفه. وقتی که یکی از طرفین طرف دیگه رو تحت فشار مالی قرار میده، اون محیط برای اون شخص محیط ناامنی میشه و هرگز دوست نداره که در اون کانون خانواده حضور پیدا بکنه. سعی میکنه تا دیر وقت کار بکنه و کمتر اون جر و بحث ها رو بتونه تحمل بکنه. امنیت مالی بسیار چیز مهمیه، ولی باید ببینیم نوع خاستگاه ما چی است. ما چه چیزهایی رو به صورت هدفمند دنبال میکنیم و قراره به چه چیزهایی برسیم. حالا من در یک رابطه‌ای هستم که ممکنه همسرم اون توان برآورده کردن خواسته های مالی من رو نداشته باشه. خب باید چیکار بکنیم؟ آدم ها در روز اول ارتباطشون از موقعیت طرف مقابل آگاهی دارن. بعد از اون ممکنه اتفاقاتی بیفته که این موقعیت بهتر بشه یا بدتر. هیچ تضمینی وجود نداره که نفری که وارد زندگی شما میشه انسان ثروتمندی بمونه یا انسان فقیری بمونه.
همه ما ممکنه دستخوش اتفاقاتی بشیم که زندگی ما رو زیر رو بکنه و از نظر مالی تغییر خاصی رو در زندگیمون به وجود بیاره، چه مثبت چه منفی. اما اون چیزی که در نهایت امر وجود داره این هستش که ما چقدر همدل و همراه هستیم، چقدر برای رسیدن به خواسته هامون تلاش میکنیم و قراره به کجا برسیم. اگر امروز من نمیتونم اون چیزی رو که تو میخوای رو برات فراهم بکنم، لزومی نداره که بلافاصله اون رابطه از بین بره، چون با اولین ناملایمت در هر زندگی تمام اون شیرازه زندگی از بین میره و فرو میپاشه. خب روز اول ما دیدیم طرف مقابلمون چه موقعیتی داشته و اون موقعیت رو پذیرفتیم. این امنیت اقتصادی یا مالی در زندگی از طرف دو طرف موضوع باید ساپورت بشه. اینطوری نیستش که تمام اون شرایط به ذمه آقا یا به ذمه خانم باشه. همه باید همدلانه دست به دست هم بدن تا بار یک زندگی رو با هم به دوش بکشن. امنیت بعدی که وجود داره امنیت روانیه. اگر ما با یک محیط بسیار ناآرام طرف باشیم، هر چقدر هم در سطح رفاهی اجتماعی بالایی قرار داشته باشیم، اون زندگی برای ما جهنمه. چون بیپولی حتما بدبختی میاره، ولی پولدار بودن هم لزوما خوشبختی نمیاره. ببینید آدم ها هستن که از نظر مالی در موقعیت اجتماعی خوب و بالایی قرار دارن، اما از نظر روانی و عاطفی در زندگی مشترکشون درگیر چالش های بسیار زیادی هستن. علاوه بر اون شرایطی که نمیشه تحملش کرد، اون آدما هم با همدیگه سازگاری روانی ندارن، چون دائما با همدیگه در چالش هستن و دائما دارن برای هر چیزی یک قیمتی رو تعریف میکنن. این اینقدر شد، اون اونقدر شد، این قیمتش الان انقدره. و ببینید با اینکه مشکل مالی وجود نداره، اما از نظر روانی امنیت اقتصادی روانی هم وجود نداره. یعنی اگر یک لیوان میشکنه، اولین چیزی که به ذهنشون میرسه که میگن قیمت این لیوان انقدر بوده، یا قرار اگر این لیوان رو بخریم و جایگزین بکنیم امروز باید انقدر براش پرداخت بشه. ببینید اینها اتفاقاتیه که همه ما داریم کمابیش تجربه میکنیم، چه در زندگی خودمون چه در زندگی اطرافیانمون. هیچ کسی نیستش که با صحبتهایی که من میکنم غریبه باشه. حداقل یک بار راجع به این موضوع ها شنیدیم. اما امنیت روانی علاوه بر مسئله اقتصادی، رابطه بین دو انسانه. اینکه این دو نفر چقدر برای همدیگه آرام بخش هستن، چقدر میتونن از همدیگه حمایت بکنن، چقدر میتونن با عشق و علاقه با داشته ها و نداشته هاشون بسازن، از داشته هاشون لذت ببرن و برای نداشته هاشون تلاش بکنن. یک زندگی مشترک نامش روی خودشه. همه چیز باید به اشتراک گذاشته بشه. خوبی ها و بدی ها، کمی ها و زیادی ها، همه چیز به یکسان باید تقسیم بشه و هر کدوم از طرفین سهم خودشون رو باید ادا بکنن. خب میرسیم امنیت روانی رو بیشتر براتون باز کنم. اونجایی هستش که آدم ها از یک محیط امن روانی خودشون رو دور میکنن، دائما در جر و بحثن، دائما در حال درست کردن چالش های مختلف هستن و از سر کوچکترین چیزها بزرگترین اختلافات و جر و بحث ها رو باز میکنن. خب این زندگی باز هم زندگی زیبا و جذابی نخواهد بود. نکته سوم رابطه جنسیه، یعنی امنیت روابط عاطفی و عشق و جنسی که دو نفر با همدیگه قراره تجربه بکنن. خب ممکنه در ابتدای هر رابطه یک جذابیت‌های هم بصری هم عاطفی وجود داشته باشه که بعد از یه مدتی یکی از طرفین نسبت به اون یا هر دو نسبت به همدیگه دلسرد بشن یا توان پاسخگویی به نیازهای روانی و جنسی طرف مقابلشون رو نداشته باشن. اون وقته که طرف دیگه شروع میکنه به کارهایی که خودش رو از اون زندگی دور بکنه، وارد رابطه بعدی بشه و امنیت عاطفی زندگی خودش رو به خطر بندازه. وقتی که حالا چه خانم چه آقا وارد این دسته از اتفاقات میشن، طبیعتاً هر آن چیزی که تا امروز ساختن رو از بین خواهند برد، چه خواسته چه ناخواسته. همه ما کارهایی رو میکنیم که بخشش آگاهانه است، یعنی ما انتخاب میکنیم که از این خروج پیدا بکنیم و وارد یک رابطه جدید بشیم. ببینید رابطه جنسی شاید بخش بزرگی از یک رابطه عاطفی رو تشکیل بده. خب وقتی که دو نفر
از همدیگه سرد میشن و وارد رابطه های دیگه ای میشن، طبیعتا هر آن چیزی که بوده رو از بین میبرن، از تجربه جدیدشون هم لذتی نخواهند برد و وقتی هم از این بدتر وارد یک رابطه سوم بر یک رابطه دوگانه دیگه میشن، یعنی یک خانم و آقایی که متأهل هستن، هر دو از همدیگه در یک شرایطی خوششون میاد و هم نزدیک میشن و هم اون ساختار زندگی و هم این ساختار زندگی رو از بین میبرن برای اینکه با هم باشن. این آدم ها خطرناکترین نوع رابطه رو دارن شروع میکنن و تجربه میکنن، چون اگر هر کدوم از اونها آدم های منعطفی بودن و آدم هایی بودن که در رابطه اولیه خودشون میتونستن از خودگذشتگی بکنن، فداکاری بکنن یا چشم پوشی بکنن بر کمی ها و کاستی ها، مطمئناً در رابطه بعدیشون درصد موفقیتشون بسیار پایینه. استثناءات همیشه وجود داره، نمیشه مطلق راجبش صحبت کرد. اما آن چیزی که من تجربه کردم و دیدم این هستش که بسیاری از آدم‌هایی که با من صحبت کردن از این موضوع کاملا گلایه‌مند بودن که من یک چیز دیگه رو در این آدم دیدم، حالا چه از نظر بار عاطفی، چه از نظر پر کردن خلاهایی که در درونش وجود داشته، چه از نظر اقتصادی، چه از نظر روابط جنسی. اون وقت بعد از اینکه به ازدواج میرسن و رابطه اولشون و ازدواج اولشون رو به هم میزنن، میبینن این شخص دوم هم هیچ تفاوت خاصی با نفر اول زندگیشون نداشته. این مثال هایی که میزنم دوگانه است، هم میتونه در رابطه با یک زن و شوهر باشه، در مورد با یک دوست دختر و دوست پسر باشه یا پارتنرهای همدیگه. اما باید توجه بکنیم که وقتی که آدم ها از یک رابطه سیر میشن، امکان وصل کردنشون به همدیگه خیلی سخته، چون باید حداقل یکی از اونها فداکاری بسیار زیادی رو انجام بده، از خودگذشتگی بکنه تا نفر دیگر رو مجاب بکنه که تو اون شرایط رابطه بمونه. خب وقتی که این امنیت ها رو ما نداشته باشیم، یعنی وارد یک رابطه میشیم، حالا چه دوست دختر چه زن و شوهر، و هیچ کدوم از اینها رو دریافت نمی کنیم و علت این که خیلی از آدم ها با عدم داشتن این امکانات یا این امنیت روانی، اجتماعی، اقتصادی و جنسی میمونن تو اون رابطه، اون آدم ها انتخاب کردن که تیشه به ریشه خودشون بزنن. نمیدونم، گاهی وقتا آدم ها احساس میکنن که خب من الان 2 سال، 3 سال، 1 سال، 4 سال در یک رابطه هستم و اگر بخوام دوباره بیام از اول یک نفر جدیدی رو باش آشنا بشم، اون رو بشناسم، با به قول معروف اخلاقیات، با روحیات، با رفتار اون خودم رو آداپته بکنم و با اون شرایط جدید خودم رو هماهنگ بکنم، خب بخش دیگه از عمرم از بین رفته. اما توجه باید به این داشته باشیم که هر جا که دیدیم که یک رابطه یا یک کاری که داریم انجام میدیم اشتباهه، بهترین کار اینه که همونجا توقف بکنیم و راه رفته رو برگردیم. بهتر از اینه که سالیان دیگه هم به خاطر اون چند سالی که سپری شده رو حروم بکنیم که شاید تغییری در اون اتفاق رخ بده. در اغلب مواقع هیچ چیزی درست نمیشه. در یکی از اپیزودها عرض کردم، گفتم وقتی یک فرزند سرکشی رو یه خانواده دارن، اولین چیزی که به ذهنشون میرسه اینه که خب این ازدواج بکنه خوب میشه، برای زن بگیریم یا شوهرش بدیم، که اون هم مطمئناً اتفاق جالبی نیست. یا وقتی که درگیر بحران زناشویی هستن میگن بچه دار بشن خوب میشه. ببینید دائما از چاله‌های کوچیک خودشون رو به چاله‌های بزرگتر میفرستن و در نهایت در اعماق یک چاه سقوط میکنن. پس وقتی که یک چیزی در ابتدا اشتباهه یا بر اثر مرور زمان شما آگاه میشید به اشتباه بودن یک رابطه، اون وقته که باید ازش خارج بشید. نکته‌ای که دارم خدمتتون عرض میکنم این نیستش که با اولین اخطارها شما یک رابطه رو رها بکنید و دنبال یک رابطه جدید باشید. باید تلاش بکنید که اون بیسیک رابطتون رو سفت کنید، محکم کنید، مستحکم کنید و اون رو درست بکنید تا اینکه هر چیزی که هست رو از بین ببرید و خودتون رو وارد یک چالش جدیدتری بکنید. همه ما داریم در یک جامعه‌ای زندگی می‌کنیم که این جور آدم‌ها رو داریم زیاد می‌بینیم. آدم‌هایی که از شرایط روزگار خستن و از زندگی کردن حتی سیر شدن. اما به هر حال ما به عنوان یک پارتنر موفق، سالم و قدرتمند
وظیفمون این هستش که طرف مقابلمون رو به آرامش و به سمت شادی و به سمت امنیت حرکت بدیم. اگر خودمون کار بزرگی از دستمون بر نمیاد که برای جبران کمبودها و کاستی‌ها انجام بدیم، حداقل بار اضافی هم به دوش طرف مقابلمون نباشیم. یعنی کمک بکنیم که چالش‌هاش رو رفع بکنه و اگر درگیر چالش‌های بسیاره ما هم چالشی بر چالش‌های اون نباشیم. ببینید داستان این هستش که آدم‌ها امنیتی که طلب میکنن رو گاهی حتی خودشون هم معنی یا تعریف خاصی براش ندارن. همه آدم‌ها به این فکر میکنن که فقط دوست دارن ثروتمند باشن، فقط دوست دارن که خوشبخت باشن، دوست دارن موفق باشن. اما وقتی باشون صحبت میکنی و میگیم خب از چه راهی میخوای به این موضوع یا به اون دستاورد برسی، هیچ نظری ندارن، هیچ آرمانی، هیچ هدفی، هیچ نقطه گذاری برای خودشون تعریف نکردن. وقتی که ما در یک رابطه راجع به یه سری کلیات صحبت میکنیم، طبیعتاً هیچ چیز رو به دست نخواهیم آورد. اگر من تعریفم از یک همسر خوب این هستش که یک همسر ایدئال رو میخوام، خب طبیعتاً یک المانهایی رو هم باید داشته باشه. باید بگردیم دنبال اون فاکتورها و اونها رو در طرف مقابلمون پیدا بکنیم. پس داشتن امنیت به صرف داشتن موقعیت مالی قدرتمند نیست. این امنیت رو در وجود خودمون اول باید پیدا بکنیم، به اون توجه بکنیم و با استفاده از توانمندی هایی که داریم اون رو با شریک زندگیمون به اشتراک بگذاریم تا اون هم از این بهره مند بشه. میگم خیلی وقتا جنسیتی نیست، ممکنه این صحبت برای یک خانم باشه یا برای یک آقا، تفاوتی نمیکنه. وقتی دو تا انسان به هم نزدیک میشن و همدل میشن و همراه میشن، دیگه تفاوتی نمیکنه که بار اصلی و قراره چه کسی به دوش بکشه. ما خیلی وقتا میگیم وظیفه مرد اینه، وظیفه زن اینه، که این کاملا غلطه. هیچ چیزی به عنوان وظیفه مطلق وجود نداره. همه چیز در برابریه، همه چیز در این هستش که شما تمامی آن چیزی که دارید رو به اشتراک بگذارید و با صمیمیت بتونید راه خودتون و زندگیتون رو پیدا بکنید. در مباحث بعدی مطمئناً سعی میکنم که جزئیات بیشتری رو برای شما به اشتراک بگذارم. سعی میکنم تو این اپیزودهای اولیه خیلی کلیگویی بکنم، شما بشید با کلیات موضوعاتی که در این کانال قراره برای شما ارائه داده بشه و اگر علاقه‌مند بودید که اون رو بعداً یا الان با دوستانتون به اشتراک بگذارید، سابسکرایب رو انجام بدید و با لایک و کامنت هم از ما حمایت بکنید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.